خب سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من بعد از تقریبا 5 ماه 6 ماه اومدم و دوباره دارم ویدیو ضبط میکنم. دوباره حس عجیبی دارم مثل حس ویدیوی اولم و معذرت میخوام از اینکه یه مدت نبودم. حقیقتا اتفاقای زیادی هم افتاده. من خونه‌مو عوض کردم، هفته دیگه دوباره دارم میرم کلا یه شهر دیگه، خونه جدید و امیدوارم که واسه اون دوباره ولاگ بگیریم. اتفاق زیاد افتاده دیگه، راجع به همش تو ویدیو حالا بعدی صحبت میکنیم. اما قبل از هر چیزی که راجع به این ویدیو بخوایم صحبت بکنیم و موضوعشو بگم، میخوام که همکار جدیدمون رو بهتون معرفی بکنم. همکار سلام، من همکار جدید امین هستم. تو اولین ویدیوش یه تیکه کوچولویی به من اشاره شده بود، ولی منم الان دیگه اومدم پیش امین و از این به بعد کارگردان تقریبا ولاگ هایی که میگیره، ویدیوهایی که میذاره منم. خب اسمت هم میخوای؟ ای بای، من کیمیا هستم. سلام مجدد هست. پذیرش گرفتم برای مستر دیگری رشته بیوشیمی ایران. دکترای داروسازی داشتم، ولی خب دیگه به خاطر اتفاقایی که حالا ایران افتاد و اینا تصمیم گرفتم که باز مهاجرت کنم. به علاوه اینکه امین هم اینجا بود باید میمدم پیشه. دوباره دارم شروع میکنم دیگه، مسیر دیگه است تقریبا و همین. بریم امین جان. همسر بنده هستن، خیلی خوشگل هستن. براتون آرایشی خلیجی کردم. خانم کارگردان به موهای بنده اشاره نکرده بودن در حین ویدیو. خانم کارگردان، آقا من تجربه اولمه. تجربه اولتونه موهای بنده رو که در دوربین میدیدیم. موهای خودم نگاه، باد میاد، خیلی باد میاد، خیلی باده، صدامون هم خوب بیفته. خب بچه‌ها، موضوع ویدیو امروز در رابطه با اتفاقی که برای کیمیا افتاده موقع اومدنش به اینجا فنلاند و در رابطه با چمدونش میشه و یه مشکلات کلا عدید زیادی افتاده و موهای من و اینکه از اول تا آخرش حالا قرار بهتون بگیم و بگیم که فنلاند یه سری بدی هم داره. حالا ویدیو بدی های فنلاند هم در دست ساخت هستش، ولی حالا قراره که از مرحله اول چه اتفاقایی افتاده تا الان که هنوز چمدون کیمیا نرسیده به دستش بهتون توضیح بدم. الان کیمیا چند روز اومده؟ نه خیلی بیشتره، فکر کنم الان 14 هفته. آره فردا میشه 14 روز از وقتی که کیمیا اومده و هنوز چمدونش به دستش نرسیده. خسته نباشی. سلامت باشی. تو کلبه داره. خب اتفاقی که افتاده برای چمدون کیمیا، در واقع وقتی که کیمیا رسیده بود چمدونش رو یکی دیگه برده بود و میدونم که یه سیستمی هم تو ایران وجود داره که شما هر موقع چمدون رو میخواین ببرین با خودتون، زمانی که چمدونتون رو گرفتین تگ روش چک میشه حتما، یعنی یه مأموری اونجا وایساده تگر چک میکنه با بلیتتون و اگر که اوکی بود تازه میذاره باره رو ببرید. ولی اینجا هم چیزی نیست و خب پایشون بیسشون معمولا اعتماده دیگه، ولی ضربه‌شو ما خوردیم از همین اتفاق و یه نفر دیگه چمدون اشتباهی برده بود. چمدون خودش فرودگاه بود و کیمیا دیگه چمدونش رو نتونست بگیره. فرداش فرودگاه به ما گفتش که یه بنده خدایی که رفته بوده این چمدون شما رو گرفته بوده اومده پس بده. ما بهش گفتیم خودش باید شخصا به شما چمدون رو بده، هر موقع چمدون رو گرفتیم به ما بگین که ما چمدون خودش رو بهش پس بدیم. این قارچایی هم که می‌بینی خیلی بزرگ و خوشگلن دیگه، شروع کردن رشد کردن قارچا اینجا و شام له شده اونجا. قارچا معمولا میگن هرچی خوشگل‌تر سمی‌تر، به اینم میخوره که سمی باشه، هرچند خیلی شبیه قارچه معمولی بیرونه. خب بعدش اتفاق دیگه که افتاد این بود که خب این آقاه که چمدون منو اشتباهی برده بود تصمیم گرفت که اینو اول با پستی بفرسته. بعد پستی اول کار بهش گفته بود که آقا این وزن چمدونه خیلی بالاه، اندازش هم بزرگه، ما نمیتونیم بفرستیم. بعد بهم گفتش که خب باشه من اینو خودم از هلسینکی میارم لاپینرانتا. بعدش چی شد؟ دوباره گفتش که آقا من اینو پستی تقبلش کرده، گردنش گرفته، من اینو واسهتون میفرستمش با پستی. خلاصه اینو ارسال پستی میونه حرفت اسم یکی از شرکت‌های ارسال کلا مرسوله و پست توی
فنلانده و شرکت خیلی معروفی. چی شد؟ یه دونه ترکینگ نامبر، یعنی از این کد رهگیری در حقیقت به ما دادن که این محصول شما داره ارسال میشه و مثلا 16 هم بود، 16 هم فرستادم، 16 فرستاد، گفتش که این 19 هم میرسه به دست شما. اینجا هم یه جایی هستش برای کمپینگ، مخصوص کمپ کردنه. این آتیش روشن کنین موقعی که هوا خیلی گرمه و یا در واقع باد خیلی میاد. الان بادم خیلی میاد. البته برای باد ما چیزی پیدا نکردیم، یه قانون خاصی، ولی برای هوای گرم اگه گرما زیاد باشه شما نمیتونین اینجا آتیش روشن بکنین. ولی مناسب کمپینگ اینجا یه سری ماشینای کمپینگ هم طرفای اون سمت بودن که دیگه نتونستیم بگیریم. دیگه با دوستامون اومدیم اینجا تا ببینیم چه میشه. بخش سوم ماجرا اینه که بنده خدا چمدون ما رو داد به پستی برگشت کارگرا رو دارم وضعیت میکنم. پستی برگشت گفتش که خب ما 19 اینو به شما میدیم، 19 آگوست. ما صبر کردیم گفتیم تا 19 آگوست دیگه میاد و اوکی، مشکلی هم نداره. 19 به ما پیام دادن گفتن که چمدونتون رسید. و اینجا معمولا وقتی یک بسته میرسه، بسته اگه خیلی بزرگ باشه میارن در خونه و برای منم خیلی عجیب بود که بسته نفرستادن در خونه چون که چمدون بزرگه. و خیلی جالب تر این بودش که داخل اپلیکیشن خود پستی اولش نوشته بود که محصول ما 25 کیلوه و سایزش بزرگه و فلان سایزو داره و داره میاد، ولی در وسط راه داخل اپلیکیشن این عوض شده بود و شده بود 4 کیلو و سایزش هم متفاوت شده بود که خیلی عجیب. ما با اون بنده خدا صحبت کردیم و گفتش که به احتمال زیاد حالا اشکالی تو سیستم خودشون و اینا همه چی اوکی و محصول ما رفته بود توی یکی از فروشگاه‌های اینجا به اسم کومارکت که حالا فروشگاه مواد غذایی و ایناست، ولی خب یه سریاشون برای پستی هم کار میکنن، اداره پست، و شما میتونید این محصولاتتون رو که اداره پست میفرسته اونجا در واقع بگیم. ما دیگه رفتیم کومارکت و یعنی من به شخص رفتم کومارکت، دیدم یک محصول کوچولو آوردن با لیبلی که اسم کیمیا روشه، شماره تماسش روشه، همه چیز روشه، دقیقاً همون لیبلی که روی چمدون بوده روی این محصوله. و من گفتم این محصول من نیست و بعد اینو پس بدیم، من چمدونمو میخوام، چمدونم الان کجاست؟ و گفتم باید تماس بگیریم با اداره پستی و تماس بگیریم با اون کسی که فرستاده و کلی تماس گرفتیم. ما با کلی آدم صحبت کردیم، نزدیک فکر کنم 10 نفری ما با شرکت پستی با 10 نفرشون تقریبا صحبت کردیم، با هر کدومشون هم بعد توضیح میدادیم از صفر و دوباره به ما گفتن که مثلا فکر کنم 3-4 روز پیش بود خود پستی به من SMS داد که چمدونتون رسیده. دیگه این SMS که برای امین اومد گفتم ای بد چمدون من اومدش. امین رفتش که چمدون رو بگیره باز از کومارکت، ولی وقتی که رفتش اونجا گفتش که ای بد چمدونتون اومده، آیدی کارتتو به هم نشون بده. بعد تایید کرد که ما این چمدون رو گرفتیم ولی چمدون اونجا نبود، دوباره نبود. فرداش هم رفتیم نبود و اینجوری شد که ما زنگ زدیم به پستی دوباره، گفتیم که آقا وضعیت چیه، چه داستان چیه، چرا چمدون ما نمیاد؟ امین اذیتم نکن. گفتش که آقا اینو شما رفتین گرفتین دیگه، میگه این تاریخ ساعت 1 شما مثلا رفتین چمدون رو گرفتین. بعد امین توضیح میده براشون که آقا اونی که ساعت 1 رفته من بودم ولی چمدونی نبود که من بخوام تحویلش بگیرم. در اصل میونه صحبتت بخشید یه آیدی کارت ما داریم که در واقع کارت شناسایی محسوب میشه، اونو اسکن میکنن که بگم فلان شخص اومده این محصول گرفته. برای ما نرفت اول چک بکنه، اول اسکن کرد و اون بنده خودم دیگه ما رو میشناخت، انقدر هر روز میرفتیم اونجا دنبال چمدونمون بودیم دیگه ما رو میشناخت. این آیدی کارت منو اسکن کرد و تایید کرد تو سیستم که آقا محصول هست و ما بهش دادیم. بعد تازه رفت انبار رو چک کرد و گفتش تو انبار نیستش و واسه همین پستی هم فکر میکرد که من محصول گرفتم در حالی که نگرفته بودم. الان وضعیت اینجوریه که چمدون من هیچ کدی نداره، تقریبا یک صاحب بینام و نشونیه در حقیقت توی اداره پستی. ولی دیروز یا پیروز بود که امین دوباره رفتش توی اپلیکیشنشون چک کرد، دید که مثلا زده که بسته شما داره ارسال میشه ولی باز با همون کد رهگیری. و حالا من نمیدونم، قراره فردا دوباره بریم کومارکت ببینیم که آیا این چمدونه به آخرش به دست هم میرسه یا نه. و اینم بهتون بگم که من
تمام چیزهایی که آوردم فنلاند با خودم توی اون چمدونه. یعنی من یه چمدون دیگه هم دارم ولی نمیدونم چرا همه چیز توی اون یکی انبار شده. نمیدونم روپوش آزمایشگاه هم، لباسای گرمم، هر چیزی که مثلا سوغاتی آورده بودم برای امین از ایران. برام سوغاتی استده بود. آره. استده بودم برای سوغاتی. هر چیزی که الان من نیازش دارم توی چمدون است. دقیقاً. و این وضعیتی که فعلا پیش اومده، ببینیم حالا چی میشه و امیدواریم که چمدونه بالاخره بیاد. اگه نیاد بعد بریم سراغ شکایت و شکایت کشی و غرامت و امیدوارم چمدونه برسه. حالا اگر رسیده باشه جلوتر ویدیو گفتیم رسیده، اگه نرسیده باشه ناراحت نشستیم و گفتیم نرسیده. امیدواریم برسه. امیدوارم برسه. آقا در آخرین روزهایی که لافنرانتا هستیم داریم یک جلوه های ویژه از لافنرانتا صحنه پشتت خیلی باحاله. چشم زمزم پیدا کردی. بره جایی که غم نباشه. اللهم اینجا کاربرد نداشت. چی؟ اللهم عزیزه ولی یک از طرف اللهم اشفا کل مریض. فکر کردم دکتر شما که من آره این برای چیز شفای مریضا. من میگم شفا. نوش. خیلی غلیظه. یه اپلیکیشن هم آیفون داره که من اونو میگم. آره میگیری رو ستاره نشون میده. بله. ماه نصف پشتش به ماست. میدونی چرا؟ بریم بچه‌ها. بریم اصلا. سلام. ما الان کومارکت بودیم. کو چیزش؟ کومارکت بودیم و برگشتیم و در کمال تعجب تا که کیمیا رسید. چمدونش رسید. ماشاءالله. دیگه داشتیم یعنی میرفتیم که شکایت کنیم حقیقت، ولی دیگه امروز رسید دیگه، خدا رو شکر رسید و ما هم دیگه راحت شدیم. خلاصه بیاین دیگه راجع به چیزای خوب صحبت کنیم. دیگه الان خیلی قشنگه. دیگه حالمون خیلی خوبه و دیگه بهترین جای دنیا اومدیم و فعلا اصلا بد نیست و قیافه‌ام حتی شبیه دیروزه که من خیلی دامادم. موام میذاره با چیزی ولی اوکی. اینجا هم مناظر زیبا دلانگیز. اومدیم ایستگاه اتوبوس، منتظر اتوبوسیم